درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 30مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان که در حقیقت تاریخ ایران هست و میریم پیش شهرام سنجابی گرامی تا ادامه بدیم بحث. ما فکر کنم رسیدیم به دوران ناصرالدین شاه، بعد دوران طولانی مدت حکومت ناصرالدین شاه رو حالا ایشون برام شرح میدن که چه اتفاقی درش افتاد. میریم پیش شهرام سنجابی گرامی. شهرام جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و درود بر بینندگان گرامی کانال ارزنده شما و درود بر تمام میهن‌برسان و مبارزان راه آزادی. شادمان هستم که در برنامه دیگر در خدمت شما هم میهنان و یاران عزیز هستم. ما هم خوشحال هستیم که شما رو داریم توی برنامه و ادامه میدیم بحث. ما رسیدیم به امیرکبیر رو کشتن و بهاییت هم زاده شد و این اتفاقا رو گفتی واسمون. حالا دوران ناصرالدین شاه چه اتفاقاتی درش افتاد؟ دوران به اصطلاح مشعشع ناصرالدین شاه. بله، یکی از تاریک‌ترین دوران تاریخ ایران هستش از هر لحاظ، به خاطر اینکه اولا ایران به شدت از سمت دو تا قدرت بزرگ در واقع مورد فشار قرار میگیره و له میشه از هر لحاظی شما فکر میکنید، از لحاظ ارضی، تمامیت ارضی، از لحاظ سیاسی، از لحاظ اقتصادی و هر بار در واقع این خرس روسی و این به اصطلاح میگن نماد بریتانیا شیره ولی به نظر من کفتاره، چون شیر نماد ما ایرانی ها هستش که از ما در واقع برداشتن و برای خودشون گذاشتن. این کفتار به انگلیسی در واقع هر بار یه تیکه از خاک ما رو میکندن و هر بارم اون طرف مقابل ما رو متاسفانه به بازی میگرفت. دلیل این قضیه، یک دلیلش حالا به غیر از اون ضعف‌های شدید که ما تو بحث نظامی و بحث علمی و بحث اجتماعی داشتیم، یعنی انحطاط فرهنگی و اجتماعی، نفوذ تعداد زیادی در واقع نفوذ زیاد هم بریتانیا هم روسیه در سیستم حکومتی قاجار هستش، به نوعی که بیشتر درباریان، بیشتر کسانی که در کار حکومت بودن خودشون رو به نوعی به یکی از این حکومت‌های روسیه و بریتانیا بسته بودن و اینطوری به نوعی خودشون هم زندگیشون و هم موقعیت مالی خودشون رو گارانتی کرده بودن. یک جورایی وضعیت اون زمان وضعیت شبیه امروز ایران هست. خب وضعیت امروز ایران فکر می‌کنم سیاه‌تر هستش به نوعی که حتی ما می‌بینیم الان که به اصطلاح این رئیس دولت رژیم به اصطلاح نفله میشه، ما داریم می‌بینیم که حتی بحث هستش که بین تحلیلگرا این رو جناح روسی کشته یا جناح آمریکایی انگلیسی حکومت کشته، یعنی انقدر این حکومت در هم بر هم و عوامل قدرت مختلف داخلش رقابت میکنن. یه تروری هم که حالا انجام شده، حالا ترور یا حادثه هر چیز دیگری، بحث این هستش که چه کسی هورا کشت، این وری ها یا اون وری ها. ما اینو در داستان مثلا دوره قاجار هم داریم و در همین دوره ناصرالدین شاه 3 منطقه از خاک ایران جدا میشن. آن همیشه گفت با کمترین میزان جنگ ممکن، برخلاف دوران فتحعلی شاه که 2 تا جنگ بسیار گسترده و عظیم با خونریزی‌های به کشتار بسیار با روسیه صورت گرفت. به جز حالا یه مقدار یه جنگی بود که با انگلیس انجام داد، محدود با انگلیسان انجام داد، ناصرالدین شاه در بقیه موارد ما می‌بینیم که آسیای میانه کلا از ایران جدا میشه. مناطقی امروز اصطلاح بهش میگیم ازبکستان و ترکمنستان و تاجیکستان از ایران کلا جدا میشه. منطقه هرات هم از ایران جدا میشه و قسمت بزرگی از بلوچستان رو هم در همین دوران بدون کوچکترین جنگ و خونریزی و خیلی راحت از ایران جدا میکنن. بعد روی ما وارد صدارت میرزا آقاخان نوری میشیم. میرزا آقاخان نوری که دقیقاً تبعیت بریتانیا رو داشت و حتی به وسیله این داشتن تابعیت بریتانیا تونسته بود جان خودش را یک بار نجات بده.
در دوران همین میرزا خان نوری هرات به طور کل از ایران جدا میشه و میرزاخان نوری نقش بسیار مهمی داشت در تاثیرگذاری به روی ناصرالدین شاه، چه عقب نشینی هایی که انجام میداد، چه تصمیمات اشتباهی که میگرفت و چند زمان که دست ها رو به تسلیم میبرد بالا، این میرزاخان نوری بودش که در واقع شاه رو به این تصمیمات و رفتارهای اشتباه تحریک و تحریض میکرد. خب بالاخره شهروند بریتانیا میشده بود و داشت جبران خدماتی میکرد که انگلیسی‌ها بهش داده بودن. خب ماجرای هرات در واقع از کجا نشأت میگیره؟ از اینجا نشأت میگیره که ما در قندهار و در کابل خاندانی به نام بارکزی اونجا حکومت میکردن و هرات در اختیار سدوزی ها بود. اینها به نوعی حالا وابسته به ایران بودن، حالا بعضی وقتا رابطه خوب یا بد داشتن. ما در مورد هرات دیدیم که درگیری های در واقع بین حاکمان هرات و شاه ایران در دوره محمدشاه صورت میگیره که با فشارهای انگلستان محمدشاه مجبور میشه از نسبت به هرات عقب نشینی کنه. در سال 1842 یعنی 9 سال قبل از قتل امیرکبیر، کامران نامی حاکم هرات توسط وزیر خودش یار محمد خان به قتل میرسه. تا اینجاش هیچ خبری نیست، یه درگیری داخلی داخل اون شهر صورت گرفته و یار محمد و در سال 1850 یعنی 9 سال بعد از این قضیه، پسر یار محمد خان که به اسمش سید محمد بود متوجه میشه که از طرف کابل و قندهار این امیران بارکزی دارن به سمت هرات هجوم میارن. اونها رو دقیقاً بریتانیا این کارو کرده بود، دقیقاً تحریکشون کرده بود که برن به سمت هرات و این از ایران کمک میخواد و ناصرالدین شاه، یعنی از ایران که در واقع از شاه کمک میخواد، ناصرالدین شاه میخواد لشکری بفرسته. وزیر مختار بریتانیا سرهنگشیل طبق معمول بدو میره مثلا کاخ گلستان برای ناصرالدین شاه خط و نشان میکشه و میگه که به اصطلاح اگر شما لشکر بفرستید ما رابطمون کلا قطع میشه، خارکم در واقع اشغال میکنیم و بعد این وسط میرزاخان نوری میاد پا میذاره وسط و میگه که بهتره که شما به این اخطار انگلیسی توجه کنید، بهتر نیست خودمون رو سرشاخ کنیم به خاطر حالا درگیری کابل و هرات و شما کوتاه بیا. و ناصرالدین شاه یک کاغذی مینویسه، یک سندی تنظیم میکنه و اونجا قول میده که هرگز به هرات لشکر نکشه مگر اینکه اگر هرات از سمت شرق مورد هجوم قرار بگیره. یعنی با این کار ناصرالدین شاه سرزمینی که متعلق به خود ایران بود رو سند میزنه که من مثلا به اون طرف نخواهم رفت. عرضم به خدمتون که این تا اینجا ماجرا ادامه پیدا میکنه. در سال 1850 اتفاق میفته، 2 سال بعد از قتل امیرکبیر. 2 سال بعد از این ماجرا یعنی 1855 یا 1234 خورشیدی، دوست محمد خان حاکم کابل در واقع یک قراردادی با بریتانیا امضا میکنه که میشه گفت در اونجا تاکید میشه بر دوستی ابدی با بریتانیا. خب تو این حیث و بیس اتفاقاتی میفته. اون سید محمدی که گفتیم پسر یار محمد خان توسط شخصی مثل محمد یوسف میرزا که به نوعی نمایندگی ایران رو داشت کشته میشه و این محمد یوسف میرزا به اصطلاح حاکم هرات میشه. خب حالا این رو داشته باشیم، تا اینجا اینو داشته باشیم، این اتفاقاتی که داخل خود هرات میفته. حالا در ایران یک وزیر مختار اومده به نام چارلز موری. چارلز موری در واقع یک منشی داره به اسم هاشم خان، که به اصطلاح زن این هاشم خان به اصطلاح میشه خواهر یکی از زنان ناصرالدین شاه. یعنی این هاشم خان به نوعی
باجناق ناصرالدین شاه هستش. اینها میرن در واقع به اصطلاح به سفارت انگلستان بس میشینن، حتی چادر میزنن، حرفهایی در واقع بین مردم میپیچه و که به اصطلاح این آقای چارلز موری وزیر مختار با زن هاشم خان به اصطلاح رابطه ای داره. این خیلی به غیرت ناصرالدین شاه بر میخوره که خواهر زن من با در این داشتن شوهر با سفیر انگلستان یا همون وزیر مختار انگلستان رابطه داره و میاد یکی از مرشدین فتوا میگیره و میره به زور از تو سفارت این خواهر زن رو در میاره و در خانه برادر خود این خانم زندانی میکنه. چارلز موری خیلی عصبانی میشه و اونم از یک آخوند دیگری فتوا میگیره و میخواد بره به سراغ این خانومه و با ممانعت شدید در واقع نیروهای نظامی ناصرالدین شاه مواجه میشه و در اعتراض به این موضوع، یعنی کاملا مشخصه که دل این آقای چارلز موری پیش این خانم گیر کرده، در واقع سفارت رو میبنده و جالبه و قطع رابطه میکنه با ایران. و جالب بریتانیا این اختیار امکانات بهش داده که ایشون بلند میشه میره به سمت تبریز و از اونجا از ایران خارج میشه و رابطه با به اصطلاح قطع میشه. تو این حیث و بس که رابطه بین بریتانیا و ایران قطع هستش، دوست محمد خان به هرات حمله میکنه و اون محمد یوسف میرزا در واقع اول از شاه ایران تقاضای کمک میکنه و ناصرالدین شاه حسام السلطنه یا همون سلطان مراد میرزا رو به عنوان یکی از شاهزادگان قاجار بود با یک لشکر میفرسته به سمت هرات. محمد یوسف میرزا حالا به هر دلیلی پشیمون میشه از کارش و که چرا از شاه ایران درخواست کمک کرده. حالا میگن یک انگیزش این بوده که در دفعه قبل که حالا بحث لشکرکشی ایران بود، تعداد از لشکرکشی ایران مردم هرات رو مورد آزار و اذیت قرار داده بودن، حالا غارتگری، تجاوز یا چیز دیگری، و میترسید همین داستان در هرات تکرار بشه و اینکه میترسید آقا اینا که دارن میان خود این رو بردارن و کسی دیگر رو در سر جاش بنشونن و برای همینم پرچم بریتانیا رو در هرات بالا میبره. ولی وزیرش یه عیسی خان نامی بوده. این خود عیسی خان در واقع محمد یوسف میرزا رو میگیره، تحویل نیروهای ایرانی میده. نیروهای ایرانی شروع میکنن به کمک شیعیان اون منطقه قلعه های اطراف هرات رو میگیرن. این بار عیسی خانه که در واقع پشت میکنه به ایران و دوباره خودش پرچم بریتانیا رو بالا میبره، حتی نامه مینویسه به انگلیس‌ها، میگه من این شهر هرات رو تقدیم میکنم به ولیعهد بریتانیا. به هر حال در اواخر اکتبر 1856 حسام السلطنه هرات رو فتح میکنه و این عیسی خان هم در دسامبر همون سال کشته میشه و خود محمد یوسف میرزا هم به دست فرزندان سید محمد که پدرشون رو کشته بود به خاطر انتقام پدرشون از بین میره. این تازه آغاز ماجرا و کشاکش بین ایران و بریتانیا از اینجا به بعده، یعنی جایی که حسام السلطنه گرفته هراتو و حالا میخواد بریتانیا به ایران به اصطلاح قدرت خودش رو نشون بده، ضرب شست نشون بده. خب نگاه بریتانیا اینجوری بودش که میخواست افغانستان رو به عنوان یک منطقه مستقل نگه داره، یک حائلی باشد افغانستان بین هندوستان از یک طرف و بین ایران و به ویژه روسیه از طرف دیگر. از اون طرف بریتانیا نمیخواست یک جنگ همه جانبه رو با ایران شروع کنه، چون بیم اون میرفت که روسیه از این قضیه سوء استفاده کنه و وارد صحنه بشه و ایرانیا رو کمک کنه، یا اینکه ایران آنچنان ضعیف بشه در جنگ که خیلی راحت روسیه بتونه ایران رو در واقع قورت بده. برای همین میخواست به یک ضرب شست اکتفا کنه
به هر حال در اوایل نوامبر 1856، یعنی فقط چند روز بعد از فتح هرات توسط حسام السلطنه، فرماندار بریتانیای هند به ایران اعلان جنگ میده و کشتی‌های انگلیسی در واقع میان از سمت خلیج فارس که در واقع شهرها و بنادر ایران رو فتح کنن. تو این حساب اینها یک فرماندهی داشتن به اسم سرلشکر استاک با 2300 سرباز انگلیسی و 3400 سرباز هندی 4 دسامبر 1856، یعنی حدوداً 1 ماه و 4 روز بعد از اعلان جنگ، جزیره خاک رو اشغال میکنن. بعد پیشروی میکنن، میان در قلعه، مثلا یک قلعه بوده به نام ریشهر در بوشهر، آنجا رو میگیرن و بعد از مقدار توپباران بوشهر و کشتی توپداری که داشتن، بوشهر در 10 دسامبر همون سال، یعنی 6 روز بعد از فتح به اصطلاح اشغال خاک، به اشغال انگلیسی ها در میاد و کنترلش رو انگلیسی ها در دستشون میگیرن. و در ژانویه 1857 جیمز اوترام فرمانده کل نیروهای بریتانیایی رو با استقرار در بوشهر در دست میگیره. خب ارتش ایران بسیج میشه. حالا چیزی که به صورت اسمی در واقع سرباز داشتن این بودش که ارتش ایران 86700 تا سرباز داره، حالا سرباز و افسر، اما در حقیقت 20000 تا اینا رو بیشتر نمیتونه بسیج کنه، که بیشتر اون هم متعلق به هنگ‌های آذربایجان بودن. آذربایجان به خاطر سالها حضور در واقع مرد توانا و با کفایت امیرکبیر که امیر نظام هم بود، در اونجا از لحاظ نظامی نیروهای خیلی خوبی رو تربیت کرده بود که حتی چند سال بعد از مرگش هم باز به داد ایران میرسه و این هنگ‌های در آذربایجان میان. ولی خب اسلحه های ایران اکثرا قدیمی بود، 120 تا اسلحه گرم داشتن که از اینا 6 تاش فقط اسلحه خوب و کارایی بود و با این وضع در مقابل نیروهای بریتانیا در واقع سفارایی میکنن به فرمانده شخصی به نام مهرعلی خان شجاع الملک. خب این جیمز اوترام وقتی متوجه میشه که اردوی ایران نزدیک شده، یعنی اردوی ایران میرسه به 100 کیلومتری شمال شرقی بوشهر در منطقه برازجان، این جیمز اوترام با سرعت به اون طرف حرکت میکنه. خب این وسط مهرعلی خان کسانی رو میفرسته که برین در واقع شناسایی کنید و ببینید که انگلیسی ها چند نفر هستن و افرادی که میان برمیگردن آمار کاملا غلط بهش میدن و میگن که 13000 تا فقط پیاده دارن، 1000 تا سواره دارن و 28 تا توپ دارن. علت دروغگویی اینها یا به اصطلاح اشتباهی مشخص، آیا اینا واقعا اشتباه کردن یا اینکه به وسیله انگلیسی ها تطمیع شده بودن و اطلاعات غلط رو به فرمانده ایرانی میدن. وقتی این فرمانده این اعداد رو میشنوه دچار ترس و وحشت میشه و عقب نشینی میکنه و کلی از انبار مهمات و غلات ایران در برازجان در اختیار انگلیسی ها قرار میگیره. به هر حال انگلیسی ها خوشحال از اینکه به این راحتی تونستن در واقع برازجان هم بگیرن، در شب 7 فوریه 1857 میخوان به بوشهر برگردن. لشکر انگلیسی که در اونجا مورد شبیخون و کمین ایرانی‌ها قرار میگیره و لشکر 300 نفره قشقایی ها به فرماندهی سهراب خان با اینها درگیر میشن که درگیری بالا میگیره. در 8 فوریه 8000 سرباز به فرمانده شجاع الملک و مردم غیور روستای اون منطقه، یعنی روستای دشتستان، به فرمانده شخص به نام شهسوار بک در روستای به نام خوشاب با بریتانیا درگیر میشن که این جنگ به نام همون روستا مشهور است به جنگ خوشاب. شوربختانه ایرانی ها شکست میخورن. این در این جنگ یک دلیل فرار بدون دلیل پیاده نظام ایران هستش، یعنی چیزی که میمونه فقط سوار نظام روبرو میشن.
این یک مسئله. دومی برد خوب تفنگ‌های انگلیسی‌ها بود. تفنگ خب اون زمان قدر قدرت‌ترین ابرقدرت بود و سلاحاش هم پیشرفته‌ترین نوع سلاح و این باعث میشه وقتی که جنگ تموم میشه انگلیسی‌ها با 220 کشته جنگ رو تموم میکنن و ایرانی‌ها با دادن 700 نفر کشته. و جالبه که هر دو نفر هم یعنی هر دو طرف جنگ هم خودشون رو پیروز میدان میدونن و مثل قاجارها میگفتن که ما بزرگترین پیروزی رو بر ضد انگلیسی‌ها تونستیم به دست بیاریم. به هر حال ژنرال اوترا میبینه که در واقع کمبود آذوقه داره با اینکه تو جنگ موفق شده بود، ولی از رفتن به شیراز منصرف میشه. شجاع الملک به کازرون عقب نشینی میکنه در منطقه به نام خشت و از شاه تقاضای نیروی کمکی میکنه. شاه وقتی ماجرای جنگ رو میشنوه از عقب نشینی شجاع الملک به شدت عصبانی میشه و در 14 فوریه همون سال یعنی 1857 شجاع الملک رو برکنار میکنه و میرزا محمد خان رو به عنوان سپهسالار و فرمانده ایران انتخاب میکنه. خب و ایشون لشکر رو در واقع این بار میره به سمت محمره یا همون خرمشهر و یک شاهزاده قاجاری به نام خان لرمیرزا در خرمشهر جنگ رو با انگلیسی ها انجام میده با 7 لشکر که 13,000 نفر رو در واقع شکل میدادن. خب در اینجا هم باز ایرانی ها شکست میخورن. البته جالب بدون قبل از اینکه در واقع این جنگایی توی محمد صورت بگیره چندین تن از افسران انگلیسی به دلیل فشارهای وارده روحی تو منطقه خودکشی میکنه. یکی ژنرال استاک هستش که 14 مارس 1857 یعنی چند روز مونده به عید خودکشی میکنه. بعد یک افسر دیگر انگلیسی چند روز بعد به اسم کومودور خودکشی میکنه و این دفعه ژنرال اوترام خودش تصمیم میگیره که وارد میدان بشه چون احساس میکرد فشارها و حمله های شبیخونهایی که حالا از به ویژه از طرف افراد محلی صورت میگرفت عرصه رو تنگ کرده بود و اینا تلاش میکنن سمت محمره یا خرمشهر وارد بشن و شخصی به نام سرلشکر هاولاک که فرمانده نیروی بریتانیایی در خرمشهر بوده بعد از یه مقداری که درگیر میشن در واقع کشه توپدار توپ شلیک میکنن به سمت ایرانی ها متقابلا به سمت اونها. دوباره نیروهای ایرانی عقب نشینی میکنن، سربازها به اصطلاح نافرمانی میکنن و میگن که ما حریف این توپای اصطلاحاً 66 پوندی اونها نمیشیم و هممون اینجا کشته میشیم و عقب نشینی میکنن و خرمشهر هم واگذار میشه. یعنی محمد رو از دست میدن که تو این حیث فقط 4 انگلیسی کشته میشه. اهواز رو هم خیلی زود در اول آوریل به دست انگلیسی ها میفته که اینجا خبر میرسه که در پاریس در واقع گروه مذاکره کننده ایرانی در واقع پیمان صلح رو با بریتانیایی ها امضا کرده. من شرح در واقع این معاهده‌نامه شرم‌آور رو واسهتون میخونم ببینید که داستان از چه قرار هستش. در واقع عهدنامه پاریس که یک طرفش در واقع فرخان قفاری بوده که میرزا آقاخان نوری این آقا رو فرستاده بود واسه مذاکره و طرف انگلیسی هم یک شخصی بوده مثل لورد کاولی و میشه گفت تمام عیار برای انگلیسی ها در واقع میشه گفت سنگ تمام میذارم برای انگلیسی ها میرزا آقاخان نوری و تیمش. یک مواد ببینیم چی هستش. تخلیه خاک ایران و افغانستان از طرف قوای انگلیس و ایران که البته قوای انگلیس اونجا حضور نداشتن در افغانستان چون یه بار انگلیسی ها سعی کردن از افغانستان نفوذ کنن شکست سختی از نیروی افغانی خوردن. 2 عفو کسانی که تا آن تاریخ با انگلیسی همکاری داشتند. 3 ترک دعاوی ایران نسبت به افغانستان و شناخت استقلال آن کشور. دقیقا از اینجاست که ایران کشور به اسم افغانستان رو به رسمیت میشناسه و به صورت در واقع به صورت رسمی ایران و افغانستان هم جدا میشه.
4. در اختلافات آتی ایران و افغانستان دولت انگلیس باید حکم باشد. 5. حل موضوعات کنسولی و حقوق دول کامل الوداد که این هیچی. کنترل تجارت غلام و کنیز در خلیج فارس توسط انگلیسی ها. هفتم استرداد اسیران جنگی و مداخله نکردن ایران در امور افغانستان. 8. بازگشت سفیر بریتانیا و پوزش خواهی پادشاه ایران از سفیر بریتانیا. یعنی سفیر بریتانیا باید بیاد و به اصطلاح شاه ایران باید بگه که ببخشید. این مواردی است که در واقع در عهدنامه پاریس که به نوعی میشه گفتش که ننگینتر یا همتراز ننگین همتراز با قرار ترکمنچای حداقل اونجا دیگه شاه ایران مجبور عذرخواهی هم نشده. این قرارداد امضا میکنن که معروف است به قرارداد پاریس 1857. بعد از این ماجرای تأسف‌بار خب واقعا جای پرسش است برای بینندگان که واقعا چرا ایران به این حد از فلاکت و انحطاط میرسه که نه در زمان خیلی دور، شاید همین در حد 50 سال 100 سال پیشتر، فردی مانند نادرشاه حضور داره که زمانی که حتی فقط یک به صورت لفظی التیماتوم به روس‌ها میده و میگه که ترک کنید گیلان رو، منطقه‌های دریای مازندران رو و قفقاز رو، وگرنه نادر به سراغتون میاد، روس‌ها ترک میکنن. و حالا جسارت و وقاحت به جای میرسه که در قرارداد میگه که سفیر میاد و شما باید ازش عذرخواهی هم بکنید. شاید پاسخ یک سری از پرسش ها رو، نه البته همه پرسش ها رو، بلکه مسائلی که مربوط به انحطاط اجتماعی ایران هست رو بتونید در این کتاب پیدا کنید. کتاب خاطرات حاج سیاح یا دوره خوف و وحشت که در برنامه پیشین در مورد حاج سیاح صحبت کردیم. یک در واقع بزرگواری بوده اهل محلات در دوران ناصرالدین شاه، تصمیم میگیره که جهانگردی کنه، به کشورهای مختلفی سفر میکنه، به منطقه قفقاز، به باکو، ایروان، تفلیس، سن پترزبورگ، به ایتالیا، فرانسه، انگلستان، آمریکا، هندوستان، خیلی از کشورها رو میره، تو بعضیشون چند ماه، تو بعضیش چند سال میمونه، زبانهای متفاوتی یاد میگیره و زمانی که در واقع به ایران برمیگرده در نهایت شگفتی و حیرت میبینی که ایران نسبت به سالهایی که در واقع از ایران خارج شده بود بسیار بسیار عقب‌تر رفته و همه جا فلاکت، فقر، عقب ماندگی، نبود بهداشت، خرافات، جهالت، ظلم، ستم داره بیداد میکنه و با افسوس در واقع تمام اینها رو با جاهایی که دید مقایسه میکرد، تلاش میکرد چیزها رو که دیده با بزرگان هر شهری که اونجا میرفت در میون بذاره. و جالب اینجاست که بزرگان هر شهر یا حاکمان و والیان وقتی که گوش میکردن مشتاقانه به حرفاش بهش میگفتن، یعنی توصیه جدی میکردن که حاجی اگر رفتی تهران، که میدونستن خب این با توجه به تجربیاتی که در غرب به دست آورده حتما ناصرالدین شاه او را احضار خواهد کرد، با او صحبت خواهد کرد و میگفتن که مبادا در نزد شاه از عقب ماندگی ایران بگی و بحث توسعه و پیشرفت رو مطرح کنی. ناصرالدین شاه اصلا خوشش نمیاد، حتی اسم کاملش هم هست در واقع میرزا محمد علی محلاتی. بعد عرضم خدمتون که در مورد این بزرگوار وقتی این کتاب رو میخونید به صورت شگفت‌انگیزی میبینید که شرایط اون دوران ناصرالدین شاه از لحاظ اجتماعی شباهت عجیبی داره با شرایط ایران امروز. یعنی ملایان هر کاری که میخوان در حق مردم، هر نوع ظلم و ستمی انجام میدن. بعد
هیچ در واقع محکمه‌ای نیست که به داد مردم برسه. در بسیاری از مناطق شهرهای ایران ملایان با والیان همدست هستند. افراد ثروتمندی که در واقع خارج از این حیطه حاکم هستش رو اینا رو در واقع نشان میکنند، به سراغشون میرن، ازشون باج میخوان و اگر اونها باج ندهند یک دستینه، یک به اصطلاح خیلی ساده عامیانش یک بامبولی براش در میارن که معروف‌ترین حالا پاپوش این بود که تهمت بابی بودن بهش میزدن و اگر اون زمان کسی هم بهش این انگ بابی بودن یا اصطلاحاً بهایی بودن بهش میخورد، یک کارش تموم بود. یعنی هم خونش مباح بود، هم جان و مال و ناموس و همه چیزش. برای اینکه در واقع ما با این ببینیم تا چه حدی جامعه ایران به مرز تباهی و انحطاط رسیده، من تلاش میکنم در زمانی که دوران ناصری شاه و مظفرالدین شاه هستش قسمت های از این کتاب رو که یک نقطه عطفی هم هستش در اون کتاب برای شما بخونم. امشب میخوام براتون از ماجرایی که در قوچان براتون بگم که یک ملا، یک سید یک سید میره در قوچان، خودش رو سیده علویه جا میزنه و به عنوان دلاک حمام زنانه کار میکنه و بعد به صلاح گندش در میاد. یک خانمی میبینه، حتی در واقع میبینه که این آقا در داخل حمام با یک زن دیگر هم مشغول معاشقه است و میره در واقع به حاکم قوچان میگه و حاکم قوچان وقتی میخواد این رو تنبیه کنه، ملایان یک پارچه پشت سر این آدم در میان و میگن نه، این شما دارید این به این تهمت میزنید، این سیده علویه است، اولاد پیغمبره، شما حق ندارید باش کاری داشته باشید. و حتی به جایی میرسه که خود حاکم قوچان میگه میخواید اصلا این آدم رو ما اصلا لخت اورش کنیم و در شهر بچرخونیم. به هر حال قسمتی براتون میخونم تا ببینید که بر ایران چه رفته است. قوچان جای کوچک خوش‌هوایی است. تجارتش از پشم و روغن و گندم حبوبات و صنعت معروفش جوراب بافی و پوستین دوزی است. چون ماه رمضان بود و بعضی دکاکین که باز بود پرده کشیده بودند. حاجی میرزا رفیع گفت در عقب پرده تریاک میکشند یا غذا میخورند. میبینید باز همون بحث روزخواری همون زمان بوده. چون آشکار نیست کاری ندارند و اگر آشکار کنند سخت مؤاخذه میشوند. پس با او به مدرسه رفتیم. ماه رمضان بود. دیدم مردم به مسجد می آیند، اما جمعیت خیلی کم بود به خلاف شهرهای دیگر ایران. پرسیدم معتبرترین مسجد اینجا کدام است؟ گفتند همین مسجد. گفتم پس چرا جمعیت زیاد ندارد؟ گفت مردم به میل و اختیار به نماز آقایان در هیچ جا نمی روند. هر جا می روند برای اظهار مریدی است که به ایشان چیزی داده شود یا از تعدی حکومت و غیرها محفوظ بماند یا در موقع ارتکاب جرم بستی شده به توسط آقایان از مجازات معاف بشوند یا اینکه به اسم نوکر و بسته و مریدان از مردم چیز بگیرند. خیلی جالبه، انگیزه های نماز خوندن مردم رو در شهر دیگه توضیح میده. خیلی شبیه الان مثلا مردم میرن یه سری واسه مقام قدرت میرن توی نماز جمعه میشینن. داستان خیلی شبیه. در قوچان بس موقوف شده. میرفتن مثلا یه جای بس میشستن و حاکم مجبور میشد به خاطر احترام به آخوندها یا اون مکان مذهبی اون شخص خاطی رو رها کنه و ملاها آن نفوذ را ندارند. از این بابت مردم هم نماز ریایی کم میخوانند. بعد حاجی میرزا رفیع گفت خوب است به ملاقات شجاع الدوله بروید، آدم با کمال تربیت شده است. گفتم مرا نمیشناسد. گفت من معرفی کردم و خیلی طالب ملاقات است، در واقع طالب ملاقات حاج سیاحه. پس با هم رفتیم به عمارت خیلی باشکوه عالی رسیدیم. از باغ و صحن بزرگ گذشته به صحن کوچک وارد شده نزدیک رفتیم.
دیدیم در زیر درختان کسی بالای تخت نشسته و یک نفر در برابر او روی زمین نشسته. گفت آنکه بر تخت است شجاع الدوله، همین حاکم قوچانه، و آنکه بر زمین نشسته مرشد این ولایت است که اصلا همدانی و نامش حاج ملا زین العابدین است. ما نزدیک شدیم برخاسته سلام کرد و گفت صندلی را برداشتند. آن آخوند رفت و ما را به بالاخانه برد. از وضع و حرکت من سوالات کرد. جواب گفتم. پس از قوچان پرسید چگونه میبینید؟ گفتم بهترین جاهای ایران است که مردم از جان و مال خود ایمن هستند. خیلی حرفه. یعنی حاج سیاح به هر شهری میرفته میدیده که در واقع حاکمان مفسودولیت هستن، یعنی دستشون بازه. ناصرالدین شاه بهشون اختیار داده هر کاری که دلشون میخواد بکنن، اگر حتی تشخیص دادن کسی رو به قتل برسونن این کارو بکنن. و همچنین ملایان و اینها هر کاری دلشون میخواد با مردم انجام میدن. و اینجا حاجی میگه که اینجا حداقل تو این قوچان مردم از مال جان خودشون ایمن هستند. لکن اگر تربیت هم میشدند بسیار خوب میشد. تصدیق کرد. من از ایشان سوال کردم که چگونه است در ایران که جای امن و راحت نیست مردم اینجا مردم آسودند؟ گفت اغلب فساد. و این حاکم قوچان چه جواب میده؟ خیلی مهمه. اغلب فساد و ناامنی و شرور، منظورش هم اشراره، از طرف ملاها و خانه بست کردن ایشان و مداخلات ایشان است به تمام امور. خیلی جالبه. درد ما دقیقا همونه، درد اون 150 سال پیشه. مردم آدم میکشند، دزدی میکنند، فسق و فجور مینمایند. آقایان یعنی ملاها همه نحو حمایت و توسط میکنند، یعنی واسطه میشن. حکام هم نمیتوانند به کار صحیح اقدام نمایند، چون 1000 قسم تهمت و تکفیر و بلاها به سرشان میآورند. همون که بهشون بگن طرف بابیه براش کافیه. اینجا هم همینطور بود. من دیدم دیگر اندازه برای اینها نیست و تمام امور مختل شده. اختیار جان آبرو و مال مردم در نوک قلم ایشان است و خیلی ارزان تلف می شود. قضیه اتفاق افتاد که من دیگر نتوانستم اغماض نمایم. ایستادگی کردم تا نفوذ ایشان را به درجه کم کرده خودم و مردم را آسوده ساختم. حالا میگه چه داستان اتفاق میفته که من مجبور میشم وارد بشم و قدرت اینها رو کم کنم. تفسیر این است که زنی به اسم این که من سیده ام در اینجا دلاک نسوان شده، یعنی نسوان یعنی زنان، و در حمام زنان خدمت میکرده و به نام سیده اجرت مضاعف میگرفته. یعنی حالا چون سیدم هست یه پول اضافی هم میگرفته. 1 سال به این نحو گذشت. روزی زنی به نزد من آمد و گفت عرض خلوت محرمانه دارم. محرمانه پرسیدم مطلب چیست؟ گفت این زن که میگوید سیدم و دلاکی زنان میکنند زن نیست، مرد است، خود را به شکل زن در آورده. من خودم دیدم در خلوت حمام به زنی نزدیکی کرد. مرا نگاه دارید، او را برای تحقیق بیاورید. در ولایت اسلام با وجود سرکار چنین کاری سزا نیست. این حرف مرا حیران کرد، زیرا آن زن شوهرم اختیار کرده. این چگونه می شود؟ اون جالبه، اون یعنی اون سیده که همون دلاکه یه مردی هم در واقع با یه مرد زندگی می کرده، می گفت این مردم شوهر منه. به هر حال فرستادم آن زن را آوردند، بندرون فرستادم. شوهرش به ملاها ملتجی شد که حکومت زن مرا جبران نگاه داشته. آن زنی که خبر داد حاضر بود، گفت همین دلاک مرد است، زن نیست و سید هم نیست، دزد اجامری است. از دلاک پرسیدم، زیاد تحاشی کرد. گفت چگونه روا می دارید به من علویه فرزند فاطمه چنین تهمت بگویند؟ من به دلاکی قناعت کردم که گدایی نکنم، شوهر دارم، فردا در محشر جواب جدم رو چگونه می دهید؟ این زن مرا و شوهرم را متهم و رسوا کرده است.
آن زن گفت آقا به این زبان بازی ها گوش ندهید، تحقیق خیلی آسان است. یعنی مشخصه که نگاه کن لباس رو در بیاد ببین چیه دیگه. به هر حال گفتم تفحص کنند. زیر جامه را طوری پوشیده بود که از بالای لباس معلوم نشد. گفتم زیر جامه را در آوردند. معلوم شد از مرد گذشته نرخری بوده است. از این طرف ملاها مثل باران کاغذ توسط بارانیدن، یعنی نامه های می نوشتن که واسطه بشن. منظورش توسط یعنی واسطه شدنه. که سیده علویه را چرا نگاه داشته ای؟ ما باید خوبان را به خاطر خدا و بدان را به خاطر پیغمبر احترام کنیم. جواب دادم باز دست نکشیدند. هی نوشتند علویه را مرخص کنید بروید سر کار دلاکیش. نگاه کنید ملاهای تبهکار چطوری اینا پشت همو نگه دارن. دقیقا وضعیتی که در ایران را انداختن امروز و ما میبینیم در واقع یه نوع سید کراسی را انداختن. این ملاها و سیدها چه پدری دارن امروز از مردم ایران در میارن. خواستم حالی کنم به خرجشون نرفت. لابد مانده. گفتم زیر جامعه علویه نرخر را کنده در میدان معبر عموم چوب بسته به مردم نمایاندند و در شهر گرداندند. اما این دفعه آخوندها افتادند به جان من. باز کاغذها آمد. گفتم آورنده را تو سری زدند. این شخص مردی بود از اهل ترشیز که مو در رخسار نداشت، همون دلاکه رو میگه ها، و صدایش خشن بود. با این شوهر جعلی که از اهل مشهد بود ساخت خود را علویه کرده، دخل را با شریک میخوردند. یعنی هر پولی که در می آورد با اون شوهر جعلی با هم نصف میکردند. فقط حالا پول و شریک نبودن، ببین چه چیزای دیگر هم شریک میشن با هم. در حمام هر شکار نرم و گرم به دست می آورده به شوهر هم تومه میداده. یعنی خانمایی که توی حمام اینا رو شکار میکرده میبرده به چیزی هم به همون شوهر جعلیش میداده. باری میخواستم ایشان از بوچام بیرون کنم، باز کاغذ بارانی شد. گوش ندادم. هر دو را روانه مشهد کرده به رکن الدوله تفسیر را نوشتم. بعد از مدت کمی کاغذ ملاها را برای من فرستاد که نوشته بودند شجاع الدوله بابی است. سیده علویه را بی زیر جامه در بازار چوب زد. خیلی جالبه. یعنی این وقاحت ملایان داشته باشید. با اینکه اینو نشون داده به همه که این مرد هستش، این وقیها نوشتن که این چون بابیه، بعد سیده علویه یعنی خانومه، اینو در واقع لخت برداشته چوب زده توی انظار عمومی در شهر قوشان. من هم مجلس کرده، یعنی جمع کردم آدما رو، آخوندها رو مجلس کرده، آخوندها رو حاضر کردم. گفتم این چه لوتی بازی است که برای هوای دلتان هر کس اطاعت نکرد تکفیر میکنید. مرا بابی نوشته اید. باز هم آن مرد سید علویه است. انکار کردند، گفتن ما ننوشته ایم. خطشان را نشان دادم. گفتم حالا محبت در حق شما میکنم که چوب نمیزنم و مهار نمی کنم. فوراً از این شهر بروید و مردم را راحت کنید. گفت نمی رویم و در استبل بستی می شویم، یعنی تو استبل بست می شینیم. گفتم این هم فهم شما. در اسلام غیر حرم خدا بست نیست. من غلط می کنم طویلم بست می شود، شما هم غلط می کنید خانتان رو بست می کنید. پس حکما نویسندگان کاغذها رو بیرون کردم. شهر آرام و مردم راحت شدند. بعد یک باز به توسط ملا علی و دیگران برگشتند. فکر کنم منظورش ملا علی کنی آخوند به اصطلاح بسیار قدرتمند تهران هستش و امام جمعه تهران. لکن دیگر قدری ساکتند و در اینجا اگر راحت و امنیت میبینید از این است مردم ارادت قلبی به ایشان ندارند، زیرا اعمالشان مردم رو متنوع کرده. چنانچه ایشان اسم دین و شریعت را به آن اصرار برای دنیا دخل و نفوذ میگویند
مردم هم نزد ایشان اظهار تقدس را برای اغراض می کنند. ظاهرا همین که دیدند نفوذ ایشان اثر ندارد اعتنا نمی کنند. به هر حال این تو گویی داریم تکرار مکررات هزار باره داستان 45 سال ایران رو با هم مرور کردیم، نه دوران ناصرالدین شاه. و چیزی که افشین عزیز تأسف باره که مردم ما یک همچین تجربه های تاریخی رو دارن و باز میان بعد از 100 سال و اندی یا کمتر از 100 سال حتی دوباره میافتن به دامن ملایان. و این جای پرسش، اگر روز ایران آزاد شد آیا ما بعد از 100 سال بعد، 150 سال بعد، فرزندان ما دوباره به دام این ملایان خواهند افتاد؟ آیا دوباره این تاریخ سیاه تکرار خواهد شد؟ به هر حال این برای این برنامه، این حالا این کتاب کافی. حالا من تلاش میکنم در قسمت‌های بعدم قسمت از این کتاب رو برای بینندگان عزیز بخونم و ارائه بدم. بر این ماجرای بودش که در حالا برگردیم به ماجرای قبلی، به ماجرای از دست رفتن هرات با وساطت و خیانت میرزا آقاخان نوری. بد نیست حالا در اینجا یادی کنیم از جیرانی که صدا سیمای جمهوری اسلامی هم فیلمی در موردش ساخت، همسر بسیار محبوب ناصرالدین شاه. خب این جیران در واقع یک دختر روستایی بود، اهل تجریش. خب اون زمان تجریش یک منطقه ییلاقی بود در شمال تهران، یعنی در واقع شمیران بود. شمیران در تجریش هم قسمتی از شمیران بود. یک پدر در واقع دختر خیلی ساده بود، دختر ساده روستایی ولی بسیار جسور و متحور. داستان آشنایی ناصرالدین شاه با این خیلی جالبه که میگوین ناصرالدین شاه رفت به کوهسار تجریش برای شکار. یک سری در واقع پرنده رو میخواست بزنه، میرسه به یک درخت توت، میبینه رفتن روی درخت توت نشستن، جیران رو میبینه. بعد گویا حالا از این چشمای این دختر خیلی خوشش میاد، یه دختر خیلی کم سن و سالی هم بوده. بعد چشماشو با آهو، حالا توصیفی که ناصرالدین شاه از چشمای جیران داشته چشمای آهو بوده. البته دکتر ناصرالدین شاه، دکتر یاکوب ادوارد پولاک، از اساتید در واقع اولین استاد پزشکی دارالفنون و استاد پزشک مخصوص ناصرالدین شاه، میگه همچین قیافه‌ای هم نداشت ولی ناصرالدین شاه دیوانه و دلدار این دختر جیران بود. برای میگه جیران بالا این کوه بود و بالا این درخت توت بود و ناصرالدین شاه برای شوخی برمیگرده میگه که زن من میشی؟ بعد جیران برمیگرده میگه که تو که داخل آدم نیستی، من فقط زن شاه میشم. ناصرالدین شاه خیلی خوشش میاد، میگه که ببین دختر کیه، پدرش کیه. میبینن یه محمد علی نامی هست در اون روستاهای تجریش، نجار و باغبونه، اسم این دخترم خدیجه است. میبریم پدر دختر رو بیارین، دختر از درخت میانش پایین و میبرنش حمام و بعد ارزم خدمتتون که همونجا صیغه 99 ساله رو براش جاری میکنند. ولی این ماجرا به این صورت نمیماند. جیران بعدها تبدیل به زن عقدی ناصرالدین شاه میشود و ناصرالدین شاه عجیب والو شیفته این زن میشه و اولین سوگلی زندگی ناصرالدین شاه هستش، پیش از امین اقدس و انیس دوله، و مادر سومین ولیعهدش هم هستش. یک ولی در واقع ناصرالدین شاه ولیعهداش توی بچگی میمیرن یکی پس از دیگری که نوبت میرسه به پسر جیران که دومین پسر جیران هم بوده. جیران زن نگونبختی هم هست، 4 تا بچه به دنیا میاره، هر 4 تاش تو بچگی از بین میرن. این فرزند دومش قاسم میرزا، ناصرالدین شاه تصمیم میگیره در 5 سالگی اینو ولیعهد کنه که با در واقع خشم شدید مهدولیا مواجه میشه، چون مهدولیا از جیران اصلا خوشش نمیومد و حتی خیلی هم شاکی بودش که تو حق نداری یک دختره
دید مهدول یا دهاتی بی‌اصل و نسب رو تو بیاری اینجا به عنوان ملکه قاجار کنی. ملکه قاجار زن عقدی تو باید از خاندانهای قاجار یا خاندانهای اشرافی بزرگ باشه و اینم که بچه‌ش هم نمیتونه ولیعهد قاجار باشه. به هر حال ناصرشاه توجهی نمیکنه. حتی به اصطلاح برای عروسی که معمولا رسم بود مادر داماد مهمانها رو دعوت کنه، در اینجا این خواهر ناصرالدین شاه یا همون همسر امیرکبیر مهمانان رو برای جشن عروسی ناصرالدین شاه و جیران دعوت میکنه. به هر حال جیران جالبه برای اینکه از نفوذ میرزاخان نوری هم استفاده کنه برای اینکه ناصرالدین شاه رو تحت فشار بذارن و ولیعهدش بکنن. متوجه میشه 2 نفر از بزرگان دربار به اسم مصطفی الممالک و عزیز خان مکری دارن در واقع جرائم که میرزاخان نوری انجام داده رو دارن جمع میکنن، یه پرونده کلوف دارن درست میکنن که به اصطلاح اینو ببرن بزنن جلوی ناصرالدین شاه که عزلش میرزاخان نوری رو بگیرن. جیران میگه من از این فرصت استفاده کنم، میره به میرزاخان نوری میگه که تو یا پشت پسر من در میای یا به اصطلاحاً من تو رو رسوا میکنم. گفتمان خودمانی امروز در ایران، منم زیرا به تو میزنم به اصطلاح. یه مقدار از جرائم میرزاخان نوری رو جیران باز میکنه جلوی ناصرالدین شاه. میرزاخان نوری میره وضع خرابه، جیران رو دعوت میکنه به باغ خودش به نام نظامیه. اونجا میگه من خانم من مخلص شما هستم، هر چی شما بگی چشم. و میاد میگه که بله، به ناصرالدین شاه میگه این پسر خیلی خوبه برای ولایت عهدی و حتی میگه مظفرالدین میرزا، چون بحث بوده که مظفرالدین میرزا ولیعهد بشه و ناصرالدین شاه مثلا از این مظفرالدین میرزا خوشش نمیومده، میگه اصلا این عقل درست حسابی نداره، مریض حالم هست، اصلا مناسب نیست، چه بهتر که همین بچه باشه. و همین اتفاق هم میفته. در واقع محمد قاسم میرزا ولیعهد میشه و در همون 5 سالگی به عنوان فرمانده کل قشون ایران هم انتخاب میشه. به هر حال این از مسخره بازی های در واقع دوران قاجار بهشون ناصرالدین شاه هستش که بچه های کوچیک رو در واقع سمت های خیلی بالای مملکت رو به اینها واگذار میکردن یا حتی والی، اینها رو به عنوان والی انتخاب میکردن و یک به سبک سلجوقی ها یک لله به عنوان حالا اتابک میذاشتن کنار اینها که بتونن در واقع شهرها رو اداره کنن. به هر حال بعد از مدتی این بچه مریض میشه. حالا چیزهایی که نشانه هایی که ازش هستش گویا به مرض مننژیت دچار میشه و فوت میکنه و به اصطلاح هم جیران و هم ناصرالدین شاه از لحاظ روحی به شدت به هم میریزن. حتی دکتر پولاک تعریف میکنه که چند روز ناصرالدین شاه غذا نخورد، گریه میکرد به شدت، سرشو به دیوار میزد، خیلی اون بچه رو دوست داشت. و بعد از مدتی بعد از مرگ این بچه خود جیران هم به مرض سل مبتلا میشه و در 28 سالگی فوت میشه که اینجا دیگه ناصرالدین شاه از لحاظ روحی خیلی به هم میرزه و فرو میپاشه و حتی در امارتی که متعلق به جیران بود تا آخر عمرش خالی نگه میداره اون امارت رو. حتی بارها بعضی از زنهای محبوبش میان میگن که بذار ما لقب جیران رو ما داشته باشیم، اجازه نمیده. حتی بعدها یکی از خانمهاش روزی لباسی تنش کرده بود که نام جیران روش دیخ دوخته شده بود. ناصرالدین شاه به شدت عصبانی میشه سر این موضوع، با تحقیر بیرونش میکنه از اتاق که به چه حقی نام جیران تو زدی. حتی یک بار رفته بود شکار، خب اونایی که به شکار میرفتن به اصطلاح جرگه ایجاد میکردن، یعنی محاصره میکردن و سعی میکردن حیوانات رو به این منطقه جمع کنن تا ناصرالدین شاه رو شکار کنه. ناصرالدین شاه از نزدیک با یک آهو روبرو میشه، چشمای این آهو رو که میبینه یهو یاد جیران میفته. اصلا جیران در زبان ترکی یعنی آهو. بعدش خیلی ناراحت میشه و شکار نمیکنه و حتی دستور میده اون روز که جرگه رو به هم بزنید و اجازه بدین تمام آهوها برن. چنین
عشق و علاقه ناصرشاه بهش داشت. در مورد جیران میگن که این زن یک طلسمی با خودش داشت، طلسم محبت بوده که 2 از زنان محبوب بعدی ناصرالدین شاه یعنی امین اقدس و انیس دوله از این موضوع مطلع بودن و وقتی جیران میمیره پنهانی میرن و این از لباسش در میارن و هر کدوم برای خودشون یه مثلا طلسم برای خودشون برمیدارن. این هم میبینید رواج جادوگری و خرافات در اون دوره هستش. میبینید با چه بعضی. به هر حال تا همینجا نگه میداریم. فقط من یک چیزم عرض کنم خدمتون که خیلی کوتاه که کسانی که میخواستن کار میرزاخان نورجو تمام کنن یک روز به اصطلاح ناصرالدین شاه رو میبرن به اون منطقه زندگی جیران به همون روستا و میگن یک جنازه رو نشون میدن در همون تجریش و میگن از خیشان جیران بوده که این بلا رو میرزاخان نوری سر این آقا آورده، در سر ظلم میرزاخان به این صورت افتاده که دیگه ناصرالدین شاه دیگه خیلی به هم میریزه و همونجا میرزاخان رو از کار برکنار میکنه و داستان میرزاخان در حکومت ایران تموم میشه. ولی متاسفانه در همون مدت توانست مردی بزرگی مانند امیرکبیر رو نابود کنه و در واقع افغانستان رو هم در واقع باعث تجزیه افغانستان از ایران بشه. سپاسگزارم از اینکه وقتتون به من دادید تا من تونستم در قسمت تاریخ ایران رو خدمت همیهنانم گزارش بدم. سپاسگزار از شما و از اینکه این مسئله رو بیان میکنی و اینقدر قشنگ پیوسته و شیرین میگی واقعا. سپاسگزار. تا ایده بدرود.